محمد بن سلمان، کسی که با به حکومت رسیدن پدرش در کمترین زمان ممکن حکومت او را به ارث گرفت. محمد بن سلمان متولد 1985، اسمی که وقتی میشنوید منتظر تغییر و تحولات و رشد اساسی در عربستان و به قول خودش میانه روی در دین اسلام را در پیش دارد. او علاوه بر این که نخست وزیر و ولیعهد عربستان است، قدرتش در خاورمیانه غیر قابل انکار است. او کسی است که هیچ کس قدرت مقابله با آن را در عربستان ندارد. تسلط کامل بر کشور، اما همین شخص پرقدرت از یک زن حساب میبرد و تنها اوست که میتواند در مقابل جاه طلبی‌های او قد علم کند. زنی کمتر دیده شده که تأثیر زیادی بر سیاست و حکومت عربستان دارد. برای اینکه بتونین این زن رو بشناسین با من همراه باشید. با وجود ملک سلمان، این محمد سلمان است که عملاً حاکمیت کشور را بر عهده دارد. اگر جدیداً سفری به عربستان داشته باشید، چیزی که روی آن تبلیغات زیادی انجام شده، پروژه چشمانداز بیستی است که بسیار به چشم می‌خورد. این پروژه به دنبال مدرن سازی و پیشرفت اجتماعی و اقتصادی و سیاسی و فرهنگی و علمی عربستان است. محمد بن سلمان این کار را با ایجاد حقوق زیادی برای زنان آغاز کرد، مثلا دادن حق رانندگی. او برای اینکه بتواند در این مسیر دوام بیاورد، حکومتی مقتدر ایجاد کرد که انتقادهای زیادی را به همراه داشت. گزارش‌هایی از سرکوب مخالفان و حتی بدرفتاری او با همسرش شاهزاده ساره منتشر شده است. در صورتی که توریست‌ها قصد بدنام کردن این سلسله را داشته باشند، از کشور دیپورت شده و اجازه ورود مادام العمر از آنها گرفته می شود. او فردی اصلاح طلب شناخته شده، ولی این همه فیلتر و سختگیری شخصیت او را به عنوان یک اصلاح طلب زیر سوال می برد. با وجود همه این قدرت‌هایی که برای شما نام برده شد، او نیز از یک زن که در آن کشور است می‌ترسد. او نه تنها بر روی محمد سلمان، بلکه بر سیاست عربستان نیز تأثیر بسزایی دارد. ولی اون زن کیست؟ چطور میتونه روی قدرت اول عربستان اینگونه نفوذ داشته باشه؟ برای اینکه بتونیم بیشتر در این مورد اطلاعات پیدا کنیم، باید یک مقدار به عقب برگردیم. خاندان سلطنتی عربستان یکی از ثروتمندترین سلسله‌هایی است که با ثروتی که بیش از 100 میلیون دلار تخمین زده شده شناخته می شود. ثروت شخصی خود محمد بن سلمان حدود 3 میلیون دلار تخمین زده شده که جزو یکی از ثروتمندترین افراد خاورمیانه به حساب می آید. در رأس آل سعود ملک سلمان پدر محمد سلمان حضور دارد که با ثروتی حدود 18 میلیارد دلار یکی از ثروتمندترین پادشاهان دنیاست. ملک سلمان در سال 2015 بعد از مرگ برادرش ملک عبدالله پادشاه عربستان شد. او در حال حاضر در اواخر 80 سالگی است و حضوری تشریفاتی دارد. اما بیشک تصمیمات آن تأثیر زیادی بر روی عربستان گذاشته است. قبل از اینکه او به سلطنت برسد، 50 سال فرماندار ریاض بوده که توانسته این شهر را از یک شهر سنتی به یک کلان شهر مدرن تبدیل کند. او بعد از به قدرت رسیدن محمد بن سلمان را به عنوان ولیعهد انتخاب کرد و اداره کشور را به دست او سپرد. به علت قدرت‌های قبیله‌ای در عربستان، قدرت ملک بن سلمان هم مثل حکومت به سیاست و اتحادهای قبیله‌ای گره خورده. همسر اول او سلطان بن ترکی از خاندان قدرتمندی بود که نقش زیادی در زندگی او و حکومتش داشت. سلطان هم چهره‌ای بسیار محبوب و انسانی داشت که در کشور عربستان دوستداران زیادی داشت، اما متاسفانه او در سال 2011 درگذشت. اما ازدواج دوم ملک سلمان با ساره بنت فیصل بود که خیلی زود و کوتاه به طلاق منجر شد. و اما همسر فعلی او فهدت بنت فلاح از قبیله قدرتمند و مادر محمد بن سلمان به شمار می آید. او نیز برای رسیدن همسرش به اهدافش نقش مهمی داشته. اما
سوالی که همیشه مطرح بوده اینه که اگر حکومت پادشاهی به صورت موروثی به ارث میرسد، چرا فرزند همسر سوم باید حکومت را بر دست بگیرد؟ و یا چرا بعد از فوت برادر ملک فرزندان او به حکومت نرسیدند؟ باید بدانید که در عربستان برای به حکومت رسیدن ترتیب نقشی ندارد. نفوذ خانوادگی و اعتماد پادشاه است که تعیین کننده است. اینکه بتوانی نشان دهی فردی مؤثر و لایق هستی چیزی است که محمد بن سلمان توانست به پدرش اثبات کند. البته که نفوذ مادرش هم بی تأثیر نبود. او برخلاف پسران دیگر پادشاه از همان ابتدا در کنار پدرش مسئولیت‌های سنگینی را بر عهده گرفت. در سال 2017 زمانی که محمد بن نایف کنار گذاشته شد، محمد بن سلمان ولیعهد شد و با کنار زدن رقبا قدرت خود را محکم‌تر کرد. همانطور که می‌دانید در عربستان نقش زنان بسیار کمرنگ بوده، چه برسد در سیاست، ولی مادر محمد بن سلمان از این قضیه مستثنا بود و فرد با نفوذی در عرصه سیاست نیز به حساب می آمد. اما برای اینکه از نفوذ فهدت بیشتر بدونیم، باید در خصوص شخصیت اون اطلاعات بیشتری به دست بیاریم. او متولد 1965 و 30 سال از ملک سلمان کوچکتر است. او در کودکی در قبیله سنتی بزرگ شد، چیزی که اصلاً شبیه به تاج و تخت ملک سلمان نبود. همینطور که گفته شد، او از قبیله قدرتمند بود، مشاور ملک سلمان بود و تأثیر زیادی در تربیت محمد بن سلمان داشت. عموماً از رسانه‌ها دور نگه داشته میشد، ولی تأثیر او غیر قابل انکار است. جالب بدونین که مادر محمد بن سلمان با بعضی از سیاست‌ها و اهداف او کنار نمی آمد و باعث می شد که قدرت او متزلزل شود. برای همین بود که در سال 2018 گزارشی داله بر این منتشر شد که محمد بن سلمان برای حذف مادرش از دایره سیاست اقداماتی انجام داده. برخی میگفتند مادر را حصر خانگی کرده، برخی میگفتند حتی اجازه ملاقات مادر با پدرش را نیز نمیداده و به پدرش نیز گزارش داده بود که مادرش بیمار است، از این خاطر نمیتواند او را ملاقات کند. این اتفاقات همزمان بود با سرعت گرفتن قدرت محمد بن سلمان در سیاست. حضور کمرنگ مادرش در آن زمان هنوز علت مشخصی ندارد و دولت عربستان نیز هیچ موردی را تایید نمی کند. اما گزارشگران غربی چیز دیگری را پاش می کردند. اینکه با توجه به سرعت قدرتی که محمد بن سلمان در کشورداری گرفته بود، باعث می شد که تفرقه‌ای بین قبایل و خاندان سلطنتی ایجاد شود و باعث ایجاد مشکلات زیادی شود و تنها کسی که می تواند مقابل او بایستد تنها مادر اوست. همان سال که محمد بن سلمان ولیعهد شد، با کنار زدن پسرعموی خود تغییرات بزرگی را در کشور شروع کرد، از اصلاحات اقتصادی گرفته تا آزادی‌های اجتماعی برای زنان. ولی او مانند هر سیاستمدار دیگر برای تثبیت قدرت خود کارهای زیادی انجام می‌داد. از جمله بزرگترین اتفاقاتی که میتوان به آن اشاره کرد در سال 2017 بود، در زمانی که حمله به خاندان سلطنتی انجام شد، جایی که بیشتر از 200 نفر بازداشت شدند. دولت این حرکت را مبارزه با فساد معرفی کرد، ولی خیلی ها معتقد بودند که هدف اصلی حذف رقبا بود. در جایی که اکثر کشورهای دور و نزدیک علاقه زیادی به روش حکومتداری محمد بن سلمان نداشتند، ترامپ که شباهت زیادی به او داشت، از محمد بن سلمان حمایت کرد و او را مهره مهمی در استراتژی خود می‌دانست. در سال 2023 گزارشی منتشر شد که نشان می‌داد فهدت برای تعطیلات به مراکش رفته و این مراسم در کنار شاهزاده‌های دیگر از امارات و کویت همراه بوده.
این موضوع نشان میداد که شاید محدودیت‌ها برداشته شده و نفوذ مادر او هنوز در خاندان سلطنتی باقی است. شما چی فکر می‌کنید؟ آیا فکر می‌کنید مادر محمد بن سلمان بر روی او و خاندان سلطنتی تأثیری دارد؟ فکر می‌کنید مردم کشور عربستان چقدر به محمد بن سلمان علاقه‌مند هستند؟ لطفاً برام کامنت کنید. ممنونم از همراهیتون. لایک و سابسکرایب کردن رو فراموش نکنید تا ویدیوهای ما رو از دست ندین.